سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. آقا قدر جایی که توش زندگی میکنید و بدونید شما اونجا کلی امکانات تفریحی دارید که چون رایگانن به چشتون نمیاد. پاتونو که بذارید از کشور بیرون اون موقع میفهمید چی رو از دست دادید. مثلا اینجا تو انگلیس طرف باید دست زن و بچه‌ش رو بگیره، سوار تاکسی کنه، ببره شهر بازی، تو صف وایسه، بلیط بخره، سوار قطار شهر بازی بشه، بره توی تونل وحشت که یکم هیجاناتشون تخلیه بشه. اما اونجا شما یه بلیط مترو میخری 10,000 تومان. صبح به صبح قبل رفتن به محل کار و دانشگاه با دیدن فاتی حجابانا از وحشت میرینی به خودت. افزایش حضور حجاببان‌ها در ایستگاه‌های مترو تهران و فیلمبرداری غیرقانونی از چهره افراد، کاربران شبکه‌های اجتماعی عنوان تونل وحشت رو برای این عکس انتخاب کردند. البته مردم هم دیگه انقدر از این تونل‌های وحشت دیدن که حرفه‌ای شدن. موقع ورود به تونل یه کف دست روسری میندازن رو سرشون، موقع خروج از تونل هم دوباره برش می‌دارن و با این کارشون حجاببان‌ها رو تبدیل به بیلاخبان می‌کنن. متاسفانه ما با یک بداخلاقی‌های رسانه‌ای مواجه هستیم. والا رسانه ها زیادی صبور و لطیفن که فقط بد اخلاقی میکنن. اینجا اگه یکی مثل تو وزیر فرهنگ مملکت بود در بهترین حالت با خشتک پاره شدن رسانه‌ای روبرو میشد. ما اساساً اومدیم در واقع هم مناسبت چهارشنبه آخر سال رو در تقویم آوردیم که اصلا قبلا نبود. مگه کسی ازتون خواست بیاریدش تو تقویم که الان داری منت میذاری؟ والا از کل اون تقویم تقویمی شما ملت فقط همون 4 صفحه آخرش رو استفاده میکنن که دفترچه تلفنه. برای اینکه بتونیم فرهنگ سازی کنیم اسمش گذاشتیم روز تکریم همسایگان. حالا ایشالله در تقویم رسمی آینده ایران هم ما برای اینکه فرهنگ سازی بشه روز تولد شخص تو رو میذاریم روز تکریم چهارپایان. در مورد شب یلدا عنوان کاملا حفظ شده. شب یلدا یه خط فاصله گذاشتیم به عنوان روز در واقع رفت آمد صله ارحام، خویشاوندان برن کنارم. شب یلدا دیگه خط فاصله و توضیح نداره که همه میدونن طولانی ترین شب ساله، همونطور که 44 سال حکومت شما طولانی ترین رمان تاریخه. الان ما در تقویم رسمی در این دولت برای همه اصناف تقویم ویژه داریم، برای هر صنفی، برای مناسبت‌های بسیار خوب. مثلا ما روز گندم، روز انار. روز موز چی؟ واسه صنف فرزندآوران و تلمبه بزنان روز موز ندارین؟ یه رو پیش همسرم هستم، چنان منو سرشار میکنه و به هم انرژی میده که نیازی ندارم مثلا حالا کار 3 ساعت با هم بودن رو میکنه. کیفیت رابطه است. بله، با 10 تا بچه معلومه که شوهر بزرگوار شما واقعا متخصص سرشار کردنه. یعنی یه جوری هم سرشار میکنه که یهو یه قطره‌ش هم رو زمین نریزه، حیف شه. ولی خداییش فست شارژر آیفون هم 30 دقیقه طول میکشه گوشی رو سرشار کنه. به شوهرت بگو خیلی به خودش فشار نیاره، یهو فیشش از کار میفته ها. حیفه. این بزرگوار باید وزیر آمیزش و پرورش بشه. وزیر آموزش و پرورش شاید درباره تفکیک جنسیتی کتب درسی رو رد کرد. خب پس خدا رو شکر که تفکیک جنسیتیامون فقط و فقط در حد همون مهد کودک و مدرسه و مترو و اتوبوس و بیارتی و سلف دانشگاه و پارک و پیاده رو باقی میمونه فعلا. وزیر آموزش و پرورش این را هم گفته که برخی کتب به طور طبیعی تغییر می‌کنند. مثلا کتاب مهارت‌های زندگی برای دختران مهارت‌های خاص دخترانه و برای پسران مهارت‌های پسرانه رو آموزش میده. بله خب مهارت‌های زندگی واسه زن و مرد خیلی متفاوته، به خصوص اگه ارزشی باشن. مهارت آقایون بخور و بخواب و مهارت‌های خانم‌ها هم بشور و ببز و بزا.
معاون سیاسی امنیتی استاندار اصفهان دلیل لغو کنسرت علیرضا قربانی در این شهر رو استفاده از نوازنده زن عنوان کرده. خب به سلامتی گویا آیت الله علم الهدی داره تبدیل میشه به اولین آخوند زنجیره‌ای ایران. یه شعبه ترقبه و شاندیز داره، اینم شعبه جدیدش تو اصفهان. شعبه اصلیش هم که داخل خود مشهده. خواهشم از بچه‌هایی که حالا دانشگاه خوبن مثل شریف جای دیگه 20 سالشون 18 سالشون تصمیم دارن برن نرن. واسه چی میرید؟ سوال خوبیه واقعا. بچهای شریف چرا میرید؟ وایسی تو مملکت خودتون همینجا اخراج بشید، همینجا بیفتید زندان، همینجا کارگیر نیارید، بمونید همینجا که یه مراسم فارغ التحصیلی آدمبارم نتونید بگیرید. در پی حضور بدون حجاب اجباری گروهی از دانشجویان دانشگاه صنعتی شریف در مراسم فارغ التحصیلی در پردیس کیش، رئیس پردیس استعفا داد و روابط عمومی دانشگاه شریف تهدید کرد با مسببین این ناهنجاری برخورد میشه. به هر حال توی دانشگاه‌های ما این که چی روی سر دانشجوه خیلی مهمتر از اینیه که چی تو سرشه. شما توی سرت پهن باشه اما روی سرت چادر، دیپلم هم نگرفتی. این مملکت جای شماست. یعنی از کشور نرن؟ آره نرن، این مملکت مال شماست، این نظام مال شماست. والا چیزی که در این 44 سال اخیر ثابت شده اینه که مملکت مال پخمه‌های دانشگاه امام صادقه، نه نخبه‌های دانشگاه شریف. برخی از ما حزب اللهی هم تقریبا تفکر صهیونی داریم. اون بگه من حزب اللهی ام پس ایران مال منه، این یه تفکر صهیونیه. والا ما هم همینو گفتیم از روز اول. گفتیم این اشغالگر و ستمگر و جعلی و وحشی که اینا به ناف بقیه میبندن لقب خودشونه. صهیونیست‌ها حتی شبها از سایه خود هم میترسند. اطلاعات در مورد شبهاشون خیلی کامره انگار. با جناق اسرائیلی داری؟ اصلا شب تو اون تاریکی کی سایه داره اصلا که بخواد ازش بترسه؟ امیر عبداللهیان گفته گروه‌هایی که در عراق و سوریه به منافع آمریکا حمله می‌کنن خودشون درباره اقداماتشون تصمیم گیری می‌کنن. اینا هم شدن حکایت اون یارو که توتیش گم میشه میره کلانتری میگه اومدم تاکید کنم پیداش کردین دیدین داره فحش میده با آخوندا، همش نظر شخصی خودشه. باشه بابا فهمیدیم تو خودتون بوش همه جا رو برداشته، لازم نیست هی همش بزنید هر روز. اصلا اسرائیل مایل این جنگ رو مبدل بکنه به درگیری‌های وسیع‌تری مثلا بین ایران و آمریکا. معلوم نیست که به سود آرمان فلسطین باشه. بفرم. ببین اوضاع چقدر بیریخته که دیگه پامنقلیای اصلیشون هم جرأت گندگوزی ندارن. جوانان فلسطینی یک جنگ نامرئی و ناشناخته و رؤیت ناپذیر را آغاز کردند. جنگ ناشناخته فقط عملیات‌های فریب محسن رضایی که نشون داد شما و همفکراتون کارهایی که واسهتون شناخته شده و با مفهومه هم زیرش میذارین. دیگه خدا به داد برسه که کارتون ناشناخته هم باشه. دستاوردهای جمهوری اسلامی در این نیم قرن قابل احصا و شمارش نیست که برخی از آن دستاوردها شبیه معجزه و برای خود ما هم ناشناخته و بعضا نامفهوم است. همین که به یه سری دستاورد رسیدید که نه بقیه میدونن چه دستاوردیه نه خودتون میفهمین چه دستاوردیه، این خودش یه دستاورد بزرگه، بزرگتر از فرستادن میمون به فضا. بر اساس گزارش اختصاصی تصنیم، میمون‌هایی که توسط جمهوری اسلامی در سالهای 91 و 92 به فضا پرتاب شدند، زاد و ولد کردن و دارای همسر و فرزند هستند. همون میمونه که رفت فضا اونجا خالشو برداشت و کلاً قیافش عوض شد، یه میمونه دیگه برگشت ایران؟ ازدواج کرده؟ ایول، این نشون میده یه عمل زیبایی کوچولو چطور میتونه بخت یه نفر رو باز کنه. ان شاءالله واسه سفرهای فضایی بعدی به جای میمون از همین اورانگوتانای ارزشی خودتون استفاده کنید. این تهاجم سبعانه علیه غزه حد اکثر 2 هفته دیگه یا 20 روز دیگه حد اکثر این مجبوره که متوقف بشه، چون رژیم صهیونی هیچ دستاوردی نداره. فقط امیدوارم این 2-3 هفته‌ای که میگید از جنس اون 25 سال آینده‌ای که 50 سال اسرائیل قراره نبینتش نباشه، وگرنه حالا جنگشون ادامه داره. اگر حتی 1 سال این بمباران را ادامه بدهد، همه مردم غزه را نابود بکند، باز شکست خورده این صحنه صهیونیست ها هستند. بله، حتی اگر کل غزه رو نابود کنه، بعد بره شیخ حسن نصرالله رو از سوراخش بکشه بیرون، بعد بیاد سراغ شما کل حوزه علمیه رو به توپ ببنده، بازم شما پیروزید. شما اصلا مگه باختم میدین؟
رئیس سازمان حفاظت از محیط زیست گفت در سفر اخیر هیئت اقتصادی طالبان به ایران برای اولین بار با رهاسازی حقابه ایران موافقت شده. از اولم گفتم شما و طالبان جفتتون از یه تخم و ترکه اید. گوشت همو بخورید، استخون همو نگه می‌دارید. حالا ایشالله این حقتون از هیرمندو که گرفتید، آبشو به جای آقای میثاقی حتما برید مهندس زرقامی بخوره. این جریان تشریف باحال خیلی مشتی خوشمزه‌ای همه اقصانقاط کشور رو داره میچرخه. به نظر من این وزیر گردشگری سرزمین منه، نه اون آدمی که پا میشه میره توالت سلفی میگیره. چه اشکالی داره؟ این همه آدم وقتی میرن رستوران با غذای مورد علاقهشون سلفی میگیرن. خب اینم یکی مثل بقیه. عزت الله زرقامی گفت با دستور ابراهیم رئیسی ورود کشتی‌های تفریحی به کشور آزاد شد. خب تا امروز از ترس انتقام سخت دقیقتون ما فقط نگران هواپیماهای مسافربری تو آسمون بودیم. از فردا بعد نگران کشتی‌های روی آبم باشیم. امیرعلی حاجی‌زاده فرمانده نیروی هوافضای سپاه پاسداران مدعی شد آمریکایی‌ها نه تنها جمهوری اسلامی رو تهدید نمی‌کنند بلکه با زبان تمنا و خواهش با ما مکاتبات دارند. بله. مثلا بایدن پیام میده میگه خواهش میکنم توی منطقه گوه اضافه نخورید وگرنه در کمال احترام میزنم 2-3 پرس کتلت دیگه واسهتون میپزم. لطفاً گوزگوزاتون در حد همون حرف باقی بمونه. با تشکر. دولت آمریکا به جای اتهام زنی به جمهوری اسلامی ایران بررسی دقیق تری بکند که چرا مورد نفرت ملت هاست. آخر اتهام زنی میکنن یا خواهش و تمنا؟ شما که دیگه خودتون یه دست شدین، حداقل گوهتونم یه دست بخورید اینقدر حرفاتون متضاد نشه. به اسرائیل ملعون پیام میدم که اگر همسرمو از دست دادم یه دونه گرفته 2 تا جایگزین میکنم. اینجوری که قبل اسرائیل کمر خودت نابود میشه. گفتیم احتمالا مسئله این جنایت رو یه خط و ربطی با صهیونیسم باید ببینیم. چیه نظر شما؟ من امیدوارم که اشتباه کرده باشم، ولی یعنی خیال بافی کرده باشم. البته قاعدتا باید امیدوار باشی که این بار خیال بافی نکرده باشی، چون تو در حالت عادی همیشه در حال دریوری بافتن و زدن حرف مفتی. ولی هنوزم فکر میکنم که هم قرائن وجود داره، قرائن بیشتر هم شده از اون موقع تا به حال. والا با این ذوق و شوقی که تو از کشته شدن اون مرحوم داری بعید نیست که قاتل اصلی خودت باشی، چون قرائنش هم زیاده. و آقای سید مجید حسینی عزیز از مشاور آقای قالیباف الان تشریف آوردید اینجا. کانادا خوش میگذره بهتون؟ من اینجا اومدم برای دیدن برادرم و خانواده‌ام. دیدن برادر و خانواده‌تون. آخه حالا کانادا رفتن و سر زدن به خانواده ایرادی نداره، ولی تویی که اگه بفهمی یه پزشک عمومی واسه رفع خستگی 3 روز رفته کیشو برگشته خشتکشو پرچم میکنی، غلط میکنی پاتو از اسلام شهر اون برتر بذاری. کربلا، ما را در خیل کربلایان بپذیر، ما از فراز یک تاریخ کرب و بلا می آییم. آخه یه جوری از ته دل کربلا میکنه که هر کی ندونه میگه این لابد رفته ترمینال جنوب به جای اتوبوس نجف اشتباهی سوار اتوبوس ونکوور شده. کربلا منتظر ما نیست، کربلا منتقد ماست. کربلا منتقد ماست. کربلا اگه میدونست قراره کربلا کنی بعد سر از کانادا در بیاری که به جای انتقاد فوشو میکشی به 7 جد آبادت. برای همین میدونی چرا میرن کانادا 6 ماه ایران 6 ماه کانادا؟ چون یه جامعه ناامن اینجا درست میکنن. بعد میگم خب بریم یک مدتی هم تو یک جامعه امن زندگی کنیم. خب اینا رو برو به همونایی بگو که توله هاشون اینجا فیلتر میکنن بعد میرن اونجا فیلتر شکن میسازن. اصلا چرا راه دور بریم؟ به داداش خودت بگو. بله. این تناقض نیست؟ این تناقض نیست؟ بله تناقضه. حالا تناقض از اون بزرگتر میدونی چیه؟ اینکه آدم یه عمر کیفکش باقر سیسمونی باشه بعد در حالی که بلیت کانادا تو جیبشه به کانادا رفتن بقیه گیر بده. من و کانادایی آینده‌مون به هم پیوند نخورده. الان یعنی آیندت به آینده داداشت گره نخورده؟ گذشته‌تون چی؟ اون که دیگه اگه گره نخورده باشه باید به پدر زندگیتون شک کنید. در پی بحران کمبود نیروی متخصص در حوزه پزشکی دولت به پذیرش دیپلم‌ها برای متخصص شدن روی آورده. خب آخه ابله‌ها اون که بعد از این همه سال نتونست یه فوق دیپلم بگیره چجوری قراره ازش متخصص در بیاد؟ درد سیاتیک، ناخن‌های دست و پا رو بگیر
به صورت نامنظم روی موضع درد ببند. بعد از 2-3 روز درمان میشه. حالا درسته اینم مثل بقیه‌شون داره خوزعبل میگه، ولی خب حداقلش اینه میزان کثافتش کمتره. همین که نگفت پنبه آغشته به شاش شتر رو بمالید رو محل درد، بعد با 2 تا پشکل الاغ شیافش کنید، واقعا جای شکرش باقیه. کسی که ناخن مصنوعی میکاره یک بار گناه نمیکنه، بلکه هر روز صبح ظهر مغرب، صبح ظهر مغرب، صبح ظهر مغرب گناه رب جلید رو میکنه. پس با این حساب گناه 1 ساعت سالن آرایش رفتن خانم‌ها از 1 هفته پاتایا رفتن آقایون به مراتب بیشتره. آثار مستقیم داره روی تربیت فرزندش، اگه بچه نداره، اگه باردار روی جنینش. چرا؟ چون این خانم دائما جنوبه، دائما در حیز خودش باقی میمونه، زمین لعنتش میکنه، ارتباط میگیره با شیاطین. عجب. فکر کنم با این تفاسیر آخونده وقتی با هم دعواشون میشه میخوان به هم فحش ناموسی بدن، میگن خواهر پدیکور مادر ناخن مصنوعی. و جمیله علم الهدا همسر ابراهیم رئیسی که مدعی شده جمهوری اسلامی به عنوان الگو باید رهبری زنان جهان رو به دست بگیره. رهبری 80 میلیون آدم تو کشور خودتون رو به دست گرفتین، آخرش کار به نه اینوری نه اونوری کشید. بحثتون نبود 4 میلیارد نه اینوری نه اونوری بین‌المللی هم میخواین حواله ما تحتتون کنین؟ خب الان تو رسانه هستید، میتونید برید اونجا از مردم مصاحبه بگیرید، بگید کدوم افتتاح‌ها واقعی بوده، کدوم که افتتاحام کیک بوده، خودتون برید در بیارید. افتتاحاتون رو نمیدونم، ولی تپه هایی که کاشتید که خیلی شبیه کیکن، کیک شکلاتی البته. سخن در این است که آیا آب ما در کشور کم داریم یا نیازمندیم یک مدیریتی صورت بگیره که عادلانه آب توزیع بشه. زاینده رود خشک، دریاچه ارومیه خشک، کارون کم آب، زاهدان خشک. تازه میپرسی آیا آب کم داریم؟ خب معلومه آب کم داریم، ولی بیشتر از آب عقل کم داریم که همچین سوالی میپرسی از هم. منتها این که آب چطور مصرف کنیم؟ حتما میتونه در صنعت آب مصرف نشه، پس آب مصرف بشه. کاش 62 سال پیش یکی این پیشنهاد استفاده از پساب رو به بابای تو میداد. به خدا نتیجهش خیلی بهتر از تو میشد. رئیس جمهور در جمع عشایر استان چهارمحال و بختیاری گفت امروز هویت فرهنگی عشایر با انقلاب ورزش‌های اسلامی عجین شده. البته یه تفاوت خیلی مهم بین جمهوری اسلامی و عشایر هست. اونم اینه که مردم عشایر واسه گذران زندگی گاو و گوسفندا رو میدوشن، اما در جمهوری اسلامی این گاو و گوسفندان که مردم رو نیم قرن دوشیدن. رئیس جمهور از نمایشگاه دستاوردهای پارک علم و فناوری استان بازدید کرد. حالا ما تو قسمت‌های قبلی هی گفتیم این داره زیادی چرت و پرت میگه، پارکشو عوض کنید. ولی منظور اون پارک علم و فناوری نبود که، باید میبردینش پارک دانشجو. آقای رئیسی هر گونه روابط ناسالم اداری رو هم غیر قابل قبول دانست. ولی به جاش روابط ناسالم غیر اداری خیلی هم قابل قبوله، به خصوص اگه بین 2 تا باجناق باشه. وظیفه ما، وظیفه همه دوستان من در ادارات و سازمان ها آن است که با همه وجود در دل مردم به ویژه جوانان عزیز ایجاد امید کنند. باز این شروع کرد بی دلیل صداشو بردن بالا و داد زدن در جای بی دلیل و بی ربط. با این تونلای وحشتی که تو مترو درست کردیم میخواین امید بدید؟ به جاش بیاید بگید مردم امیدوار باشید شر ما زودتر کنده شه که بتونید یه نفس راحت بکشید بعد 40 سال. امروز خانواده های ما با 2 شیفت کار برای نیازهای معیشتیشون و مسکنشون در چالشن. زکی این همه گلوی خودشو جر داد پرپکان گفت امید بدید امید بدید، این امید دادن بود الان؟ یه چی گفتی همون 4 تا ارزشه کم عقلی هم که پای حرفاتون میشینن هرچی ازدواج و تشکیل خانواده و فرزندآوری منصرف شن که. میخوام خیلی کوتاه به عنوان یک فعال ازدواجی که تو حوزه ازدواج فعالیت میکنه چند جمله رو بگم. فعال ازدواجی؟ بابا شما چرا انقدر این شغل شریف و اسمشو غیر مستقیم میگید؟ واسطه گر، راوی، فعال ازدواجی، خجالت نداره که؟ به خدا هر چی باشه از آخوند بودن شریفتره. اگر هر کس واسطه ازدواج یک نفر بشه، بخش بزرگی از مشکل مجردایی که میگن دوست داریم ازدواج کنیم مورد نیست، کسی رو نداریم یا یکی رو میخوایم روم نمیشه برم بهش بگم. شرکت کشی هرمی میخوای راه بندازی؟ اینجوری پیش بره به خدا چشم به هم بزنیم میبینیم مملکت رو کردید مکان.
حالا ایشالله شعار سال آینده رو بذارن سال حمایت از بکش عمومی، شاید مشکل حل بشه. ما اگر قبول کنیم پول محضر ازدواج یک جوان رو پرداخت کنیم، ما اگر بتونیم پول گل خواستگاری یک جوان رو پرداخت کنیم، اون جوونی که پول نداره یه دسته گل بگیره غلط کرده، میخواد بره خواستگاری یکی دیگر هم بدبخت کنه. خب خود جوانان باید قدم بردارن. نمیشه پسری که تو آینه نگاه کنه، یه پسر معمولی از لحاظ ظاهری، انتظار باربی بودن خانومشو داشته باشه. البته کسایی که پای حرفای تو میشینن دنبال باربی خالی نمیگردن، اینا باربی کماندو میخوان. یعنی یه ترکیبی از عروسک باربی در اندام و چهره و آمنه سادات ذبیح‌پور در اخلاق و پوشش. و مجتبی امینی تهیه کننده سریال امنیتی گاندو مدعی شده در کشورهای خارجی همه او رو با گاندو میشناسن. والا شما گندگوزا رو تو تمام کشورهای خارجی بیشتر به بوگاندو میشناسن تا گاندو، چون شما دیگه بوگاندوتون بد همه دنیا رو برداشته. بعد از راه اندازی انواع تونل وحشت و گشت کشتار در سطح کشور، اکنون نوبت پاکسازی فضای مجازی است. خاک بر سرم، نگاه کن چجوری خودشو ریخته بیرون. خواهر براش اخطار کشف حجاب بفرست. خواهرم لطفاً حجاب خود رو رعایت فرمایید. نگاه کن، خب همین یه تیکه پارچه رو هم نمینداختی سرت. خواهرم حجاب شما مناسب فضای مجازی نیست. در صورت ادامه گوشی شما ضبط و دسترسی شما به فضای مجازی محدود خواهد شد. اینجوری خوبه؟ عزیزم چرا میخوای چهره‌تو در سوشال میدیا به اشتراک بذاری؟ به جاش عکس گل بذار. خانمم بهتر نیست خودت تو عکس نباشی؟ به هر حال حجم بدنت مشخصه. به جای خودم شبدر قرمز بذارم؟ نه، قرمز تحریک کننده است. خود گلش هم زیادی لطیفه. یه چیز خاردار بذار. کاکتوس خوبه؟ خواهر کاکتوس تحریک کننده نیست؟ به نظر من که تحریک کننده است. اصلا نخواستم. خوبم حرف میزنیم اینجوری برخورد میکنم. تیکه بی غیرت عکس عروسیشو گذاشته. بذار اطلاع بدم مرکز. از توسی به سقفی، از توسی به سقفی، توسی به گوشم. یه مورد تصویر بیناموسی گزارش شده. عروس و داماد. داماد کراوات نداره؟ چرا؟ الان درستش میکنم. به جای عروسم با جناق دامادو بذارید. دریافت شد. مهندس داماد با جناق نداره. عیب نداره. الان آقا شکوه اگر بود وطنم میخوند. نه آبجی، وطنم برای ما بچه حزب اللهی هست. چیز میز، چیز میزا، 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 چیز میزا. احوال شما چطوری شده خانم؟ سینا جان خیلی ممنون. خوبی؟ همه چی رو برا؟ نه همچین رو برا که نه. یه ذره خوب نشدی تو هنو؟ سفته است بابا. خوب شدم بابا. اصلا درگیرم، فکرم درگیره، یکم وحشت زدم. نمیدونم این ای بابا بعد از 3 هفته مریضی حالا تازه یه هفتم وحشت زده ادامه می‌خوای بدی؟ چی شده بازار؟ چی دیدی وحشت زده؟ توییت ها رو آدم میخونه واقعا. با توییت وحشت زده شدی؟ این همه اتفاق وحشتناک هست؟ توییت که وحشتناک نیست، توییت که اصلا دیگه عادی شده باشه. چی شده؟ بگو توییت چیه؟ مردا رفته بودن قدم بزنن تو پارک تو ایران. تو ایران؟ آره. مردا. حالا زنم نه ها که بگیم زنا رو گیر میدن. چه ساعتی؟ شب. با جناق تو همین هفته. نه خیر. همینجور تنهایی بدونی که با جناق باشن پاشون رفتن قدم بزن با 4 تا مرد نمیتونن قدم بزنن. خب مشکوک به نظر من مشکوکه. خب رفتن چیکار؟ چی شده حالا؟ بابا اومدن یه سری با لباس سیاه با ماسک سیاه این خفاش شب رفتن بالا سرشون گفتن موبایلاتونو بدین. دوز بودن؟ نه موبایلا رو گرفتن. حالا این که هیچی. خب گفتن از 25 شهریور تا حالا
چی توییت کردن، چیزای سیاسی توییت کردن، بعد اینا میگن نه یعنی چی گرفتن چک کردن، رفتن توی موبایل اینا چک کردن ببینن پارسال اینا پست کردن یا نه، یعنی کار اینا از نه این دروغه. نه این دروغه. چی میگی دروغه؟ مردم عادی ان اینا مردم عادی به صورت خودجوش دارن امر به معروف و نهی از منکر میکنن. خود عادی. آره حالا ماسک سیاه زده بودن یه خورده ترسناک بودن ولی مردم عادی ان. اونایی که نشسته بودن تو پارک احتمالاً از عوامل اسرائیل بودن. بابا مگه بیکارن اسرائیلیا پاش همه اسرائیل هست اینجوریه. تو فکر میکنی اینا مثلا دست نشاندن اینا؟ من چند وقت پیش یه دونه ویدیو اومد یه خانمی وارد مترو شده بود، از در مترو که وارد میشه توی همون چند دقیقه اول 60 بار بهش میگن حجاب تو ویدیو رو دیدی؟ نه. ببین من تو راه هم دارم میرم. آره باشه آره متوجه. بله هر 18 سانتی متر به 18 سانتی متر یه دونه خفاش وایساده و داره میگه شالتو سرت کن، ولی اینا مردم عادیه. نه بابا کجا عادی بودن بابا چرا باور نمی‌کنی تو؟ تو فکر می‌کنی وزیر کشور میاد دروغ میگه؟ وزیر کشور مگه گفته؟ آره گفته اینا مردم عادی ان. ما مجوز خاصی برای این کار ندادیم. این در واقع تحت عنوان امر و نهی از منکر ظاهرا گروه‌های مردمی اقدام میکنن و کارشون در چارچوب امر معروف و نهی از منکره. تموم شد. این مردم خود کشورن خودجوش. اسرائیلی‌ها رو که میبینن توی فضای شهری بهشون میرن موبایلشون رو میگیرن چک میکنن اینا. بعد تو پارک هم رفته بودن دیگه. اونا دیگه پارک که میدونی اصلا محل اسرائیلیاست. ندیدی مگه سریال تهرانو؟ این صبح و شب تو پارک بودن. تو پارک هم اسرائیل. پارک اصلا محل در ستاد فرماندهی اسرائیله. وسط پارک دانشجو. اینجوریه. شو بی خود بی جهت فکر میکنید اینا هی میان دروغ میگن توی رسانه، در صورتی که اینجوری نیست. همین مثلا چند وقت پیش رئیس کمیته داوران بله پسرشو با پارتی بازی کرده داور، بعد مچشو گرفتن رو آنتن زنده، کلا اصلا منکر حضور خودش تو استودیو میشه. مگه میشه؟ بله نگاه کن. پوریا متولد چنده؟ با منی؟ با منی؟ ببین یعنی تو این حد با منی با کی هستی؟ الان تو این استودیو خالی به جز من و تو و میکروفون کی دیگه هست با میکروفونه؟ میز صندلی. اینجوری میزنم زیرش. ببین قشنگ بعد یاد بگیری. حالا ادامه ده. فکر کردی همینجوری تموم میشه؟ نه ادامه داره. خیلی قشنگ‌تر منکر میشه. میگم آخه بعد 20 سال انگار یه شناسنامه دیگه گرفته. نه ایشون از روز اولی که اومد تو فوتبال شناسنامه شد 71. یعنی برای داوری نیومد. شناسنامه شد قبلش چند بود؟ 69 بود. دقیقاً 11 سال. خب 2 سال ثغره فره دیگه. پس برای داوری نداره. برای داوری نکرده. اصلا این سن واقعیش 71. ولی چیه؟ شما که میگی 69 ما نماید داوری. متوجه نمیشی دیگه. این سن واقعیش 71. مامانش 2 سال زودتر برده بزاد. گفتن نه. اشتباه آوردین. برین 2 سال دیگه بیاین. بیخودی الان چیزی نیست که ما یعنی اتفاقی نیفتاده. هیچ اتفاقی نیفتاده بود دیگه. این همه فکر میکنن این در واقع میشه گفت یک تقلبی صورت گرفته. ولی تقلب نیست. در خودش میگه دیگه. میگه شناسنامه‌اش 69 بوده شده 71. حالا ولکن بود یا نه؟ نه. چرا کوچیک کرده؟ مشکل چیه؟ مشکل نداره. بریم کوچیک کنیم آقا. من اصلا نه یه لحظه وایسا. اگر خلاف کوچیک کرده شما که اینجوری بگید. آره کوچیک کردن مگه خلاف؟ نه درست کوچیک کرده. درست کوچیک کرده. شما اگه درست کوچیک بکنی هر چقدر بزرگ بکنی باز مشکل نداره. مشکل گیر میدن. شما بعد به لحاظ قانونی هر چیزی که بزرگ میشه رو باید کوچیک بکنی. درست میگن خب. اینجوری بدون قانون یعنی بدون مشکل لحاظ قانونی حله. ما اصلا عادت داریم بی خودی چیزای کوچیک و گنده کنیم. خیلی. یه ویدیو هستش مثلا مربی والیبال یه خانم مربی والیبال توی لیگ ترکیه ویدیوش داره پخش شده مثلا هی زن قوی با اراده با تجربه است. این ویدیو رو دیدی؟ خیلی ویدیویی باحاله زیاد پخش شده توی شبکه‌های اجتماعی.
ولی بیخودی داری دست میزنی. چرا؟ چون دارین بیخودی گنده میکنید دیگه قضیه رو. الان ارزشی‌ها راه افتادن، این چالش رو دیدن. این خانم از خانم زنان ایرانی تشکر کرده به خاطر اینکه خیلی حمایت کردن و حال دادن بهشون اینا. ارازشه آمن سادات ها و رفقاشون دیگه دیدن که این خیلی دیگه داره بهشون فشار میاد. تصمیم گرفتن یه ویدیو عین این درست کنن. با این فرق این مربی مثلا یه تیم والیبال یه مربی موفقه، اونا آفتاب مسترار هم نمیدن پر کنن. ولی کچه الواره رو پوشیدن، مثلا کچه ابو مشکی رو پوشیدن. از دم مسترا میره دم پنجره اتاق خوابش، از دم پنجره اتاق خوابش میره دم اتاق خواب. و هی کته رو در میاره، هی کته رو میپوشه. هی کته رو در میاره، هی کته رو میپوشه. فکر کرده مثلا با پوشیدن در آوردن کته است که این زن مثلا زن موفقی شده. عزیزم میخوای تقلید بکنی از موفقیت یارو تقلید کن، نه کت پوشیدن و کت در آوردنش. عزیزم با کت در آوردن و کت پوشیدن از در همون پارکینگ تا دم مسترا آخرین پیشرفتیه که میکنی، به هیچ جا نمیرسی. آره عزیزم موفق باشی. شب بخیر. خب مهمون آنلاین سوژه یا کیو داریم؟ آنلاین یک هنرمند بسیار عالی، یکی از زنان خوب و با استعداد که مثل خیلی از زنان جوان هنرمند مجبور شدن ایران رو ترک کنن و حالا خودش بیشتر برامون میگه. سوده جان صدای ما رو میشنوی؟ سلام عزیز. سلام شادی جون، سلام سینا جون و سلام به تمام فارسی زبانانی که این برنامه رو میبینن. خیلی خیلی ممنونم از اینکه منو به برنامه‌تون دعوت کردی. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. من سوده شرعی هستم، بازیگر تئاتر و خواننده. البته بهتر اینطوری بگم که در این سالهایی که بازیگری تئاتر می‌کردم در کنارش آواز اصیل رو یاد گرفتم پیش اساتید مختلف. منتها خب هیچ وقت همونجوری که خودتون میدونید زنان در ایران اجازه ارائه آوازشون رو ندارن و اجازه ندارن که صداشون رو به کسی برسونن. خدا منو دوست داشت و تو یکی از این خوندنا یه ویدیویی وایرال شد، مردم منو مورد محبت قرار دادن. خیلی خیلی ازتون ممنونم که من حمایت کردین. یادت میاد یه روز برات دوست دارم میخوندم، با شوق رویت تا سحر چشم انتظار میموندم، اما دیگه تموم شد، عمرم به پات حروم شد، از من نصیحت بشنو ای دل. از طریق هم ویدیوی وایرال شده یکی از دوستان من از کانادا، یک آقای ترانه‌سرایی در جنبش زن زندگی آزادی با من تماس گرفتن و به من گفتن که آیا مایلم که یک کاری رو در این مورد بخونم. منم که خب واقعا مایل بودم از صمیم قلب و ما تونستیم کاری رو به اسم همسکوت برای همنسلای من و برای نسل گذشته، یعنی اتفاقاتی که در این سالها افتاده برای ما در این ترانه گفته شد و ما این کار رو دادیم بیرون. امیدوارم که دوستش داشته باشین و من حمایت کنین. بازم خیلی خیلی ازتون ممنونم که من دعوت کردیم به برنامه‌تون. به امید ایرانی آزاد و متحد. امیدواریم. خیلی ممنون. ترس فردا پشت سر حسرت دیروز، چی برامون مونده باقی جز یه درد خانمان سوز، جز یه نسل رفته برباد با یه کوله بار تردید، اصلی که دل شوره هاشو از نگاهش میشه فهمید. نسل من نسل غریب است، نسل خشکیدن ریش است، نسل خط خورده ی تاریخ، پشت پا خورده همیشه است. نسل من آبستنه است، بغض دردای وطن بود، زخم آزادی انسان رو تن هم نسل من بود. دیگه از 4 قد مشکی رو تن خاکم کلافم، میخوام از رنگای روشن پیرهنی واسش
بافم پر پرواز در ما پر از رویاست پر میکشیم از شب با ما پر از فرداست با ما پر پرواز در ما پر از رویاست پر میکشیم از شب با ما پر از بسیار عالی بود. خیلی عالی بود. ممنون. سوژه‌ها بگو عزیزم که بریم سراغ باقی. لطفاً آره کلیپ های خوشگل، خوب، صدای عالی، کیفیت خوب ویدیو برامون بفرستین به کانال سوژه‌ها. ممنون میشم ازتون. دمتون گرم. خب شادی خانم، قبل از اینکه بریم سراغ مهمون برنامه من یه توضیحی رو بدم که مهمون امشب مهمون بسیار ویژه و عزیزی هست، اما این مصاحبه قبلا ضبط شده، برای همین هم مهمون امشب ممکنه راجع به موضوعات و اتفاقاتی که اخیراً پیش اومده صحبتی نکنه توی مصاحبه. این دلیلش بی‌توجهی این عزیز نیست، به خاطر اینکه این اتفاقات اون زمانی که ما مصاحبه رو ضبط می‌کردیم پیش نیومده بوده. همراه ما باشید و مصاحبه امشب رو با هم ببینیم. سلام علیک بغداد، سلام علیک تهران، سلام علیک سیگان، سلام علیک ابوظبی گواتمالا، ابوظبی گواتمالا. فرهاد دریا. خودت هم دمتون گرم بچه‌ها، دمتون گرم. خیلی خوش اومدی. خوش باشین، سلامت باشین شادی خانم و سینای عزیز. خوشحال هستم در جمع شما هستم. بچه‌ها سلام دوباره. یه چیزی گفتین به سینا وارد شدین. به قدم ایراد گرفت. نه ایراد نگرفت. نام خدا قد شما از من بلندتر است. فکر می‌کردی کوتاه‌تره؟ چون من و فرهاد هیچ وقت نزدیک هم دیگه رو ندیده بودیم. ولی خب من طرفدارش بودم. من چندان قد بلند ندارم ولی طالعم بلند است. بله. اون که حتما جوونم میشی، حالا هرچند که جوون هستی ولی خب تا هر سال که ما ویدیوهاتو می‌بینم جوون و جوون‌تر میشی. دیگه داری رد میشی، داری بنجامین باتن. شبانه در یخچال ما یخچال میگیم، در فریزر میخوابیم. خب برای این رازشه. شادی جان از امشب در فریزر رو باز کن، نمیدونم جا میشی یا نه، ولی خب اگرم جا نشدی برای امتحان مثلا دستتو بذار تا صبح ببین چقدر جوون میشه نسبت به اون دست. امتحان کن. برای اینا درسایی که تو مهمون ضرر نداره، دستم فوقش قطع میشه میفته. چه خبر فرهاد جان؟ همه چی رو به راه؟ همه چیز اونقدر رو به راه هم نیست، ولی ما ازش چیزهای رو به راه بیرون میگشیم. خب بهترین کارم همینه. چند وقت برنگشتی به تا افغانستان؟ افغانستان از زمانی که طالبان به سر قدرت آمدن، من قرار بود که 3-4 روز پیشتر از اون حادثه برم افغانستان. فضل خدا که اتفاق نیفتاد. شانس آوردی. بله بله. چون من یادم یه سری از هنرمندا تو افغانستان بودن اصلا. گیر افتاد مثلا آریانا سعید اونجا. بسیار مشکل هم تونستن برای از افغانستان و تعداد دیگهشون قرار آهسته آهسته در کشورهای همسایگی همین اکنون پناه آوردن، ولی باقی ماندن در اون افغانستان حبس هستن. متاسفانه اجازه کار، اجازه فعالیت، اجازه آفرینش، اجازه لبخند ندارن. سازهاشون هم همین چند وقت سازها رو آتش میزنن. بله متاسفانه و خیلی دردناکه. خدا کمرکشون بشکنانه. امیدوارم که با دعا و نفرین نتیجه حاصل بشه، ولی خب من زیاد نه ایشون دعا فقط نمیکنن، یه ضرب میزنه، فعالیت میکنن. شما همش صدای مردمتون هستین. سلامت. ما از روزی که خب اصلا سالهای سال است که در کنار موسیقی ما فعالیت‌های اجتماعی هم دارم، ولی با آمدن طالبان از روز اول تا همین اکنون یک لحظه با فارغ ننشستیم.
جوایز زیادی گرفتین. اصلا سفیر صلح فکر می‌کنم سازمان ملل توی افغانستان بودین یه مدت، درسته؟ سفیر حسن نیت سازمان ملل چندین بار و سفیر صلح هم بودم بار چندین بار. چقدر جایزه‌های مختلف به عنوان یک هنرمندی که تو به عنوان یک هنرمندی که در کشور خودت الان در حال حاضر نمیتونی فعالیت بکنی. ما تجربهشو داشتیم، ما سالها این مشکل رو داشتیم، ولی و قبطه هم میخوردیم. حالا صادقانه من بارها و بارها با دوستانی که صحبت کردم، چون توی افغانستان کار کردم، برنامه هم تولید کردم اونجا، تعریف میکردم که توی افغانستان قدیم ما چقدر راحت میتونستیم برنامه تولید کنیم. من مثلا برای برنامه دیل و نودیل کل مدل ایجنسی بود، یعنی دخترانی که به عنوان مدل فعالیت میکردن بدون حجاب اومدن اونجا تست دادن و توی تماشاچی‌ها دختر و پسر همه حضور داشتن، اجرای موسیقی، اجرای برنامه‌های مختلف. خیلی یعنی من میگفتم خوش به حالشون. حتی برنامه د وایس که MBC پرژیا تولیدش کرد برای فارسی، افغانستان جزو اولین کشورهای فارسی زبان بود که این برنامه رو راه اندازی کرد. و موقعی که ما می‌خواستیم بخریمش گفتم متاسفانه چون شما نمیتونید تو کشورتون تولید بکنین نمیفروشیم به شما، ولی خب افغانستان میتونست تولید بکنه که بعدها وقتی دیگه متوجه شدن هیچ جوره نمیشه یه هم چیزی رو اونجا تولید کرد، دیگه تو سوئد اجراش کردن. ولی خب یادم شما از ابتدا خیلی فضای بازی داشتید و هنرنمایی و اجرای موسیقی. آریانا وسط استادیوم فوتبال توی پریمیر لیگتون اجرای موسیقی داشت. شما خودتون توی استادیوم کابل وقتی که زمانی که حرفتون خطا کردم ببخشید، زمانی که طالبا بار اول شکست خوردن و زندگی تغییر کرد در افغانستان، من اولین هنرمند بودم که افغانستان رفتم از غرب و کلانترین برنامه موسیقی را در استادیوم ورزشی کابل اجرا کردم، جایی که انسان‌ها کشته می‌شدن، خانم‌ها کشته می‌شدن، زن و بچه کشته می‌شد. اونجا من برای فکر می‌کنم حدود 35-40 هزار تن جمع شده بودیم برنامه داشت. های با یک تن اتن کی می شود، های با یک تن اتن کی می شود، این وطن به ما وطن کی می شود، این وطن به ما وطن کی می شود. گر نباشد از تو هم این سرزمین، گر نباشد از تو هم این سرزمین، خانه آباد من کی می شود، خانه آباد من کی می شود. من میگم چقدر با هلمند شما آشنا هستین. اون زمان مرکز خیلی بزرگ و قوی یا پایگاه بزرگ طالبان بود. ما اونجا اصلا برنامه داشتم در استادیوم ورزشی 40 هزار تن آمد و جالب چی بود که آنها میخواد که مردم عام عادی اشتراک کرده بودن، شهروندان خود هلمند، طالبا هم اشتراک کرده بودن. جدی؟ بله. ما مثلا در پشت صحنه، در پشت استیج کسانی را داشتیم که امرای اونا هم قبلا ما هماهنگ کرده بودیم که بر ما آسیب نرسه از قماندانای طالب در خود یعنی با مأمورین یا افرادی رو گذاشته بودین که اونا مثلا حمله نکنن یا اذیت نکنن یا به هم نریزن کنسرت رو. بله. پشت صحنه ما 2 یا 3 قماندان طالب داشتیم. اونا خودشون طرفدار موسیقی بودن. چه جالب. سخت طرفدار موسیقی بودن. من خوب به خاطر دارم کسی که پشت استیج پشت صحنه نشسته بود، هنوز برنامه آغاز نشده بود، اشکای شدیدم گریه کرد. گفت فرهاد جان، اینی مردمی که می‌بینی با این هیجان، با این شور در استادیوم آمدن و استادیوم جوش میخوره از نفر، ما اینی هستیم، اینی مردم است، ما را نمیگذارن، سیاست ها ما را نمیگذارن، زندگی ها ما را نمیگذارن، قدرت ها ما را نمیگذارن، ما را مجبور میکنن چیزهایی باشیم که آرزو نداریم. اشکای شما دیدیم گریه میکرد. بابولال چرناک رکلم لیوانی و پماین گانه پالورا کشین خاله بابولال چرناک رکلم لیوانی و پماین گانه پالورا کشین خاله بابولال چرناک رکلم لیوانی و پماین گانه پالورا کشین خاله بابولال چرناک
خودتون چه احساسی داشتین بین مردم خودتون؟ فکر میکردین که موقت باشه یا فکر میکردین ادامه دار میشه این حضور شما در صحنه؟ ما راستش بگم باور نداشتم که پس دوباره این جریان تکرار میشه. فکر نمی‌کردی دوباره بتونن برگردن؟ فکر نمی‌کردم. هر قدر که عمر جمهوریت کوتاه‌تر شد سالهای اخیر، آهسته متوجه شدم که نه، پس دوباره آمدنی هستن. سیاست‌های جهان طوری است که پشت دروازه‌های بسته تصمیم میگیرن به جای ما، برای ما و تحمیل میشه خیلی چیزا سر ما که متهم شد. یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره در ادامه در خدمت فرهاد عزیز هستیم. فرهاد عزیز جانم. حالا دوباره برمیگردم به همون موضوع قبلی. ما خودمون ایرانی ها به علت اینکه هنرمندامون سالهای ساله که در تبعید بودن، خفقان توی که همینجوری که ساز میشکوندن توی ویدیوهایی که الان از افغانستان میاد بیرون، تو ایران هم سازو میشکوندن، ویدیو نبوده، سوشال میدیا نبوده که از این فیلم بگیره. بچه‌ها مثلا گیتار رو توی مثلا جعبه مثلا کارتون یخچال مثلا میبردن این بر اون بر، پنهانش میکردن، میگرفتن، مشکل براشون پیش میومد. ولی بچه‌ها نسل با استعداد ایرانی زیر زمین رشد کردن و همینجور ریشه دوندن و بزرگ و بزرگتر شدن و قوی شدن. در انتها دیگه از خاک زد بیرون و دیگه جلوشو نمیشد گرفت. سخت بود برای هموطنای ما اون زمان چون اینترنت نبود، اما الان برای شما خیلی ساده تره. میخوام ببینم شماها هنرمندان افغان چه کار میخواین بکنید برای نجات این هنر و این تواناییتون که بسیار هم موسیقی غنیه، روی موسیقی ما هم بسیار تاثیرگذار بوده و هنرمندانی رو داریم که برای هموطنای ما کار میکنن، هنرمندان ایرانی. سلامت که این مسئله را اشاره کردن. خب تعامل بین فرهنگ ها، تعامل بین اهالی موسیقی خیلی اثرگذار است. تشکر که شما یاد میکنید. ما اکنون با هنرمندان داخل افغانستان هر روز در رابطه هستیم. هر روز در رابطه هستیم. نهادهایی است که اونا بیرون از افغانستان فعالیت دارن ولی نماینده هایشان اکنون داخل افغانستان هستن. ما از طریق اون نهادها یا مستقیم با هنرمندان داخل افغانستان در تماس هستیم. ظاهرا هنرمندان داخل افغانستان روی استیج های یا صحنه های رسمی اجازه فعالیت ندارن ولی کسی اونا رو خاموش نمیتونه بکنه. اونا در خانه ها مصروف تولید، مصروف آموزش، مصروف نوازش سازهای خود هستند، مصروف ایجاد هستند و ما نهایت کوشش داریم که بخش از موسیقی که ما در بیرون تولید میکنیم در داخل افغانستان تولید شده. امی اکنون تو الان خودت برای کارهات و برای پروژه هات با بچهای داخل کشور کار می‌کنی، چقدر عالی. بخش امی پس از این سفر که دوباره خانه رفتم طرف ویرجینیا میرم، حدود تقریبا مثل یک آلبوم واره قرار است که تمام موسیقیش داخل کابل کار کنن و ما بفرستن. بغل تو ادری گندم زارم میدار سلام زد سال قندیل بای تو سلام زد سال قندیل بای تو شمالک شیری چورده پال میخون بله بازو میرقصید قدم یای تو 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 دیشم شهر مقدمه موقع یادی چمای تو دیشم شهر مقدمه موقع یادی چمای تو مسافر کرده بود ما گل ما را هوای تو مسافر کرده بود ما گل ما را هوای تو. چقدر عالی، چه کار قشنگی. همین آلبوم جدید که داشتی میگفتی یا اونی که داری اجرا می‌کنی؟ آها هنوز آلبوم بعدی. بله آلبوم بعدی است. بله نه تنها ما که هنرمندان دیگه هم الحمدلله این امکان دارن که از داخل افغانستان چون این موسیقی را ما میتونیم موسیقی بیرون از افغانستان هم تولید کنیم ولی ما آگاهانه و قصداً میخواهیم که این موسیقی در داخل خود افغانستان تولید شود تا امی اجاق
گرم بانه تا 100%. آتش بر پای باشه. ارتباط فرهنگی بله. برقرار باشه. بله. و ما از دردهایشون آگاه هستیم، ما از مشکلاتشون آگاه هستیم، هر روز در رابطه با ایشان هستیم. من خودم آرزو ندارم که به خاطر مشکلاتی که درون افغانستان است ما هم افغانستان شهروندان از افغانستان بکشیم بیرون بکشیم. این راه چاره هم نیست. درست. این راه هم نیست. ولی ناگزیر هستیم، اونا نمیتونن کار کنن داخل افغانستان، دیگه چاره هم ندارن. ما با این کوشش هم هستیم که چطور میتونیم اهل هنر، اهالی هنر تا که پس دوباره زندگی تغییر کنه در افغانستان، در گوشه امن جهان برسانیم، آرام باشن، راحت باشن و بیافرینن تا امی میراث هنر انتقال پیدا کنه به نسل های دیگه. روی ایزی هم مشترکاً ما هنرمندا بیرون از افغانستان کار میکنیم. نان به سیاست میخورده، ما به سیاست میخورده، دور از سیاست برگشته آدموار میمرده. نان به سیاست میخورده، ما به سیاست میخورده، دور از سیاست برگشته آدموار میمرده. او غایتا چی غایتا بود، او غایتا، او غایتا، او غایتا چی غایتا بود، او غایتا، او غایتا. از بین هنرمندان ایرانی چه قدیمی چه جدید چه کسایی که میشناسی با کدوم بیشتر حال میکنی؟ کدومو بیشتر دوست داری؟ کدومو دوست نداری؟ کدومو مثلا نه دوست نداریم خب نداریم. نداره. خب در بینش دوست نداریم نداریم. از گذشته‌های خیلی دور که اگه ما خیلی دور بگیم باز قصه یخچال میشه و ما بسیار دوست ندارم که معلوم شود. آره ما هم نفهمیدیم، ما هم نمی‌دونیم. شما نمی‌فهمیم، ما بچه هستیم، ما بچه نمی‌دونیم. از گذشته‌های دور خانم گوگوش خیلی محبوب بود در افغانستان، خیلی محبوب بود. آقای ستار هم دو زمانها خیلی میشنیدن. دو گذشته‌ها مثلا داریوش کم میشنیدن چون خورشید خانم داریوش به خاطر دارم خیلی دوست داشتم ما. شاید به خاطر اینکه کارهای داریوش بیشتر اجتماعی بوده و سیاسی بوده و در رابطه با مشکلات خود ایران. نمیدونم چرا نمیرسید به افغانستان، ولی خب با داریوش بعدها آشنا شدم. با داریوش آقا از نزدیکم آشنا هستم، دوستش دارم، سخت انسان خیلی متعهد است. بسیار. و ایبی آقا خب آقای صدا هست سخورمون، دوستم، صدای خیلی محکم داره. لیلا فروهر هم فکر میکنم خیلی لیلا فروهر بین افغانا محبوب است، خیلی محبوب است. چرا؟ چه دلیلش چیه؟ میخوام ببینم مثلا بین تمام هنرمندان ایران چرا مثلا لیلا، چون میدونم بیشتر طرفدار داره، دیدم کنسرت، میخوام ببینم دلیل این که لیلا تونسته مثلا اون علاقه بیشتر رو نسبت به باقی هنرمند، مثلا نسبت به گوگوش، نسبت به کسای دیگه‌ای که مثال زدی، خب لیلا چرا محبوب تره؟ یک دلیل کلان شایدی باشه که خود خانم فروهر خواسته خودش هم به افغانستان به افغانان نزدیک باشه. این تعامل خودش هم آغاز کرد. یعنی خودش هم علاقه‌مند. بله در برنامه امرای هنرمندان افغان برآمدهای مشترک کرد و سجا آهنگ‌های دو صدایی اجرا کرد. خودش باعث شد که افغانا بیشتر هم بهش علاقه‌مند شدن. یه سوال دیگه که یه خورده ممکنه حاشیه‌ای باشه. خطرناکه. یکم خطرناکه. نه موقع خطرناک نیست. میخوام ببینم خب مثلا شاید اگر احیانا یه موزیسین یا یه هنرمند ایرانی بود و بعد میدید یک هنرمند افغان توی کشورش خیلی محبوبیت داره و حتی شاید بتونه رقابت کنه با هنرمندای داخل ایران، ممکن بود حسودی کنه. شما چی؟ کسی بوده که حسودی کنید بهش، مثلا بگید این چرا آخه مثلا ایرانی برای چی مثلا افغان‌ها اینقدر دوستش دارن، مثلا ما خودمون بوده اصلا یه هم چیزی؟ یا اگه بوده بگو. نه واقعا حقیقت میگم، ما رابطه با هنر طور دیگه هست. هنر مال ما تنها نیست، نه؟ ما خود وابسته به یک کلیت خیلی بزرگ میدونم. پیش از برنامه ما بحثش دوست شنیدم، یک کلیت است. هنر هم اون کلیت است، یک تمامیت است. من بخش از تمامیت هستم. وقتی تمامیت زیبا میشه که من بخش خودم با او زیبا نگاه کنم، رابطه خود با او زیبا نگاه کنم. حالا هر عزیز دیگه این که در این تمامیت سهم داشته باشه مرا زیباتر میسازه. اگر اونا زیبا باشن من زیباتر میشم. اگر اونا شادتر باشن من شادتر میشم. اگر اونا موفقتر باشه هنر به تعالی میرسه. پس هنری که من بهش میپردازم هم به تعالی میرسه.
بسیار عالی، بسیار عالی و چه تفکر قشنگی، چه نگاه قشنگی. حالا به هر حال ما که امشب نمیذاریم بدون اینکه اجرا کنی واسمون از در این استودیو بری بیرون. باید واسمون بخونی و ما حال بکنیم. بچه‌ها مطمئنم که منتظرن. ممنون که مهمون برنامه ما بودید. کلی حال کردیم از صحبت کردن. سلامت، خوشحال هستم. خوشحال. خیلی خوش اومدید و منتظریم که اجرای فوق‌العاده‌ت رو هم ببینم. قربونت. گردش چشم سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. گردش چشم سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. موج دریای نگاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. همچون مهتاب که بر ابر حریر تابد، همچون مهتاب که بر ابر حریر تابد. تن و تن پوش سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. تن و تن پوش سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. رفتی از خیش و کفه پای کی را بوسیدی، رفتی از خیش و کفه پای کی را بوسیدی. ای دل پاک گناه تو خوشم میآید، ای دل پاک گناه تو خوشم میآید. گردش چشم سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. گردش چشم سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. موج دریای نگاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. همچون مهتاب که بر ابر حریر تابد، همچون مهتاب که بر ابر حریر تابد. تن و تن پوش سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. تن و تن پوش سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. بس که در آتش هجران کسی سوخته ای، بس که در آتش هجران کسی سوخته ای. عشق جان پرور و آه تو خوشم میآید، عشق جان پرور و آه تو خوشم میآید. گردش چشم سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. گردش چشم سیاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. موج دریای نگاه تو خوشم میآید، خوشم میآید. همچون مهتاب که بر ابر حریر تابد، همچون مهتاب
که بر ابر حریر تابه تن و تن پوش سیاه تو خوشم تن و تن پوش سیاه تو خوشم بسیار عالی. ممنون ازت فرهاد عزیز. دوستان امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. باز هم اشاره می‌کنیم این مصاحبه قبلا ضبط شده بود و فرهاد عزیز پارسال اومده بود و این مصاحبه رو ما انجام داده بودیم. تصمیم گرفتیم که امشب پخشش کنیم که امیدوارم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بکنید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا برنامه رو به صورت آنلاین میذاره. پشت صحنه‌ها و ویدیوهای متفرقه تو کانال یوتیوب منه. برین جد و آباد بنده رو آوردین جلو چشم، برین سابسکرایب کنید. پست مربوط به برنامه امشب رو توی اینستاگرام بنده و شادی خانم، عکسی که پست میکنیم، میتونید نظرتون رو راجع به برنامه، انتقاد، پیشنهاد، هر نظری که دارید میتونید اون زیر بنویسید. ما بهترینا رو انتخاب میکنیم و جواب میدیم توی استوری. حل متشکرم.